آفتاب هنوز از پشت کوههای زاگرس بالا نیومده. نسیم خنک سحرگاهی تو دشتهای پارس میپیچه. پرچمهای بزرگ هخامنشی آروم تو باد تکون میخورن. صدای زنگ اسب‌ها و برخورد زره‌ها با چکمه سربازها با هم یه ریتم آشنا میسازن. آریو جوان 20 ساله پارسی حالا یکی از سربازان ارتش جاویدان داریوش بزرگه. داره زرهش رو میپوشه، شمشیرش رو به کمر میبنده، کلاه خودش رو صاف میکنه و نگاهی پر از غرور به دور دست میندازه. غروری که از یه جا میاد، از عضویت در ارتش جاویدان داریوش بزرگ، همون نیروی 10,000 نفری که اسمش تو تموم دنیای باستان لرزه به تن دشمن میندازه. یونانی ها بهشون میگفتن جاویدان ها، نامی که هرودوت تاریخنگار نامدار یونانی به لشکر سرآمد 10,000 نفری پیاده نظام سنگین اسلحه ارتش هخامنشی داده. یونانیان از این جهت اونا رو جاویدان میخوندن که برخلاف روش همیشگی در جهان باستان، این لشکر یک سپاه همیشگی یا استندینگ آرمی بود، چون هیچ وقت از تعدادشون کم نمیشد. اگه یکی بیمار یا زخمی میشد یا میمرد، بلافاصله یه نفر دیگه جاشو میگرفت. همیشه 10,000 تا، همیشه آماده. پس اونا ارتشی همیشگی بودن، برخلاف سپاهیان موقت دیگر تمدن‌ها. این قسمت دوم زندگی یک فرد عادی در زمان داریوش بزرگه. اگه قسمت قبلی رو ندیدید، پیشنهاد میکنم برگردید و اون قسمت رو هم ببینید تا به طور کامل روند داستان دستتون بیاد. برای راحتی کار لینکش رو قسمت توضیحات یا دیسکریپشن براتون میذارم. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. داریوش بزرگ، شاه قانون و نظم، خودش این ارتش دائمی رو پایه‌ریزی کرد تا نماد قدرت و انسجام امپراتوری باشه. نخبه‌ترین مردای پارس از دل خانواده‌های کهن و جنگیده انتخاب می‌شدند و توی پایگاه‌های نظامی آموزش‌های سختی می‌دیدند. از تیراندازی با کمان و نبرد با نیزه تا نظم نظامی و آیین وفاداری. گارد جاویدان فقط یه نیروی نظامی نبود، یه نماد بود. وظیفه‌شون هم محافظت از شاه و خاندان سلطنتی بود و هم پیشقراوری در نبردها. همیشه در خط مقدم، پیشاپیش پیاده نظام. در رأسشون فرماندهی بود که هم محافظ شاه بود، هم نایب السلطنه امپراتوری. مردی که بعد از شاه بلند مرتبه ترین فرد ایران به حساب می اومد. یه گروه 1000 نفری هم هنگ محافظان بودن. اینها همه پارسی بودن و بسیار مشهور و هراس‌انگیز. محافظت از شاهنشاه به هنگ محافظ سپرده شده بود و از این رو به هنگام نبرد درست در جلو و کنار فرمانروا قرار می گرفتن و در زمان صلح نزدیکترین پاسداران تاج و تخت بودند و پاسداری از شاه وظیفه اصلی اونا بود. هنگی که قبضه نیزه هاشون زرین و مجهز به سپر و دشنه کوتاه ایلامی بودند. آریو در چنین ارتشی خدمت میکنه. میون همه اونا آریو هنوز یک جوونه با چهره‌ای سخت و جدی، با دلی پرشور و پر از رویا. سحرگاه سربازها در صف‌های منظم ایستادند. سکوتی خاص حکم فرماست. فرمانده سوار بر اسب از جلوی صف میگذره. صدای تبل قطع میشه و فقط صدای باد میمونه. فرمانده با صدای رسا فریاد میزنه پیک شاهنشاه از شوش رسیده. مأموریتی ویژه در پیشه. همه ساکت میشن. حتی صدای باد هم انگار قطع میشه. اونا با دقت گوش میدن. فرمانده ادامه میده داریوش شاهنشاه پارس دستور داده تا گروهی از جاویدانها محموله‌ای محرمانه رو از پارسه به شوش برسونن. اسم آریو هم در بین افراد برگزیده خونده میشه. قلبش تند میزنه. این اولین مأموریت بزرگشه. رسوندن محموله‌ای محرمانه از پارسه به شوش از طریق راه شاهی. این راه از کوه و دشت میگذره، از کنار رودها و شهرها عبور میکنه و یکی از شگفتی‌های مهندسی جهان باستانه. طلوع آفتابه. کاروان راه میافته. پیک شاه جلوتر از همه سوار بر اسبه. پشت سرش سربازان جاویدان در نظم کامل قدم برمی‌دارن. اسب‌ها آرام پیش میرن و صدای زنگ‌های کوچیکی که به گردنشون آویزون شده در سکوت صبح پخش میشه.
در مسیر چاپارخانه‌ها یکی پس از دیگری پدیدار میشن. ساختمان‌هایی از سنگ و خشت در فاصله‌های مشخص. جایی برای تعویض اسب، استراحت و غذا دادن به پیک‌ها. در هر چاپارخانه سربازان تازه نفس آماده‌اند تا در صورت نیاز همراه کاروان بشن. آریو و همراهانش در سکوت و نظم کاروان را همراهی می‌کنند. ظهر در یکی از همین چاپارخانه‌ها توقف می‌کنند. سربازها دور سفره ساده می‌شینند. غذاشون نون جو، گوشت خشک شده و کمی دوغ خنک. یکی از سربازها که لهجه پارسی جنوبی داره با خنده میگه قدیما پدرم میگفت نون جو قوت پهلوونه، نه نون گندم. همه میخندن. خنده‌ای کوتاه ولی واقعی. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. پیرمردی که مسئول چاپارخانه است نزدیک میاد. با ریش بلند و چشمای مهربون با آریو هم صحبت میشه. او که تجربه زیادی از زندگی داره به آریو میگه پسرم، راه شاهی فقط جاده‌ای سنگین نیست، رگی است که خون زندگی رو در سراسر ایران جاری میکنه و نبض تجارت و عامل اصلی این پیشرفت اقتصادی و رشد کشاورزی که میبینی. و در زمان شورش‌ها و جنگ‌ها به سرعت مأموران و سربازان امپراتوری از طریق همین راه و امکاناتی که در اون قرار داده شده جابجا میشن. راه ادامه داره، از دشت‌های گرم تا کوه‌های سرد زاگرس. در مسیر روستاهایی پیدا میشن. زنان کنار چشمه‌ها لباس میشورن، کودکان بازی میکنن. کشاورزا توی مزرعه مشغول کارن. آریو در سکوت نگاهشون میکنه و خودش میگه شاید پدرم الان داره یه سنگ تازه میتراشه برای ستونهای تخت جمشید. او میفهمه که امنیت و آرامش این مردم نتیجه نظم و قدرتیه که خودش حالا بخشی از اونه. شب در یکی از پست‌های نگهبانی آتیشی روشن کردند. سربازها دورش نشستن. هر کسی چیزی میگه. یکی از نبردهای کوروش بزرگ و کمبوجیه تعریف میکنه. یکی دیگه از جنگ با سکاها. آریو گوش میده، لبخند میزنه و در دلش حس غرور میکنه و به خودش میگه سربازی در این امپراتوری یعنی نظم، وفاداری و اطاعت. اما دلش پیش خونه است. پیش پدرش آریه سنگ تراش، خواهرش و مادرش یوتاب که هنوز منتظر بازگشتشه. صبح روز بعد کاروان به پل سنگی بزرگی بر روی یک رود میرسن. این پل به فرمان داریوش ساخته شده تا جاده شاهی هیچگاه قطع نشه. آب خروشان زیرش جریان داره و صدای موجها با زنگ اسب‌ها قاطی شده. اما اون سوی پل سایه‌های دیده میشن. دزدان صحرانشین در کمینن. به ناگاه حمله میکنن. تیرها پرتاب میشن، فریادها بلند میشه و ناگهان سکوت صبح میشکنه. آریو و همرزمان شمشیر میکشن، صدای برخورد شمشیرها میپیچه، گرد و خاک همه جا رو میگیره. او با تمام نیرو از پیک شاه دفاع میکنه و او رو از تیر دشمن حفظ میکنه. خودش زخمی میشه اما محموله رو نجات میده. نبرد کوتاه اما سرنوشت سازه. مهاجمان شکست میخورن و فرار میکنن. چند روز بعد کاروان به شوش میرسه. در کاخ باشکوه شاهنشاهی کاتبان لوح فرمان رو از پیک میگیرن و در بایگانی بزرگ ثبت میکنن. داریوش از دلاوری سربازان آگاه میشه و فرمان میده نام این جوان آریو در لوح سپاس نوشته بشه. او پاسدار راستی، نظم و امنیت در راه شاهی و اقتدار شاهنشاهه. به پاس شجاعتش شمشیری زرین بهش هدیه میدن و درجهش رو بالا میبرن. حالا آریو فرمانده گروهیه که روزی فقط یه سرباز سادش بود. کم کم غروب میشه. آریو روی برج دیدبانی شوش ایستاده. دست زخمیش رو روی قبضه شمشیر میذاره و به پرچم پارس نگاه میکنه که در باد میرقصه. اون میدونه سرباز جاودان بودن فقط جنگیدن نیست، بلکه پاسداری از قانون، نظم و ایمان به اهورامزداه. همون شب توی بازار شوش غوغاست. کاروان‌های تجاری از سرزمین‌های دور وارد شدند. صدای زنگ شترها، گفتگوی بازرگانان و بوی ادویه‌های شرقی فضا رو پر کرد.
فردا صبح آریو به بازار میره و برای خانواده‌اش هدیه‌هایی میخره. وسایل سنگ تراشی برای پدرش، دوک نخریسی و پارچه‌های لطیف برای مادرش و لباسی زیبا برای خواهر کوچیکش. با خودش فکر میکنه شاید یک روز پسر منم سرباز جاویدان بشه، چون ایران همیشه به نگهبان نیاز داره. اما او نمیتونه آینده رو پیش بینی کنه. شاید پسرش شغل دیگه‌ای انتخاب کنه. شاید کاهنی بشه در معبد یا تاجری بشه و یه سری از شهری به شهری سفر کنه و شاید هم به مکتب بره و دانشمندی بشه. باید ببینیم که آینده چگونه رقم میخوره. مشعل‌ها روشن میشن. سایه ستون‌های شوش روی زمین میفته. در صدای آرام نی تاریخ دوباره نفس میکشه. در قلب امپراتوری هخامنشی نظم، قانون و شجاعت نه فقط روی کاغذ بلکه در زندگی واقعی مردم جاری است. آریو میدونه که مأموریتش به پایان رسیده، اما نگهبانی از ایران داستانی بی پایانه. اگر از این سفر به دل تاریخ ایران باستان لذت بردید، حتما ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید تا قسمت سوم این داستان تاریخی جذاب رو از دست ندید. در کامنت ها به همون بگید دوست دارید سفر بعدی ما به کدوم بخش امپراتوری ایران باشه. به روزگار و شادکام باشید.